وزارت تندرستی تاجیکستان شام 20 فوریه خبر داد که در یک شبانه روز آخر در جمهوری یگان حالت نو گرفتارشوی شهروندان به کرونا ویروس نو کووید 19 ثبت نشده است. روز شنبه 19 فوریه در تاجیکستان سه حالت سرایت کرونا ویروس آشکار شده بود. طی روزهای استراحت 3 نفر از گرفتاران کرونا ویروس شفا یافتند. به این ترتیب تا شام 20 فوریه در تاجیکستان در شرایط خانه یا بیمارستان در عموم 12 نفر از کرونا ویروس تبابت میگیرند. در اول ماه فوریه شماره چنین بیماران تا 80 نفر گفته میشد. از 21 ینور تا 15 فوریه در کشور در عموم رسما 293 حالت سرایت کرونا ویروس ثبت شده. خوشبختانه یگان حالت مرگ از این ویروس به قید گرفته نشده است. بنا به آمار رسمی وزارت از آغاز پاندمی تا شام 20 فوریه شماره عمومی گرفتار شدگان به کرونا ویروس در تاجیکستان به 17388 نفر رسیده است. از این شمار 17252 نفر یا 99.2% از جمع سرایت شده و شفا یافتند، ولی 124 نفر متاسفانه فوت دیدند. منتقدان میگویند شماره واقعی قربانیان کرونا ویروس نظر به ارقام رسمی خیلی بیشتر است، ولی آنها نیز اعتراف میکنند که در این اواخر درباره وفات ساکنان از این ویروس تقریبا خبری به گوش نمیرسد.